به نام خداوند بخشنده و مهربان. دوستان نهایت عزیز، صبحتون بخیر. امیدوارم که در هر گوشه این دنیای خاکی هستید لباس عافیت در تن داشته باشید. و این آقا محمد آقای همکار عزیزمون، صاحبکارمونه دیگه. و اینم آقا ظاهره. ما روزی پنجشنبه هفتی 12/1404 اومدیم به جمعی از همکاران. امروز میخوایم فرمای این پنجره ها رو بذاریم. و بذار مایک بدم به خدمت این محمد آقا. ببینید. سلام علیکم. بذار گفتنی های آقای عبدالظاهر محمدی رو بشنویم، برادر عزیزی ما. ببینید چی گفتنی داره. آقای عبدالظاهر، مایک در خدمت شما. ما گفتنی خاصی نداریم. سلام و درود خدمت بینندگان عزیز. بنده ظاهر محمدی هستم با همراه محمد آقای کریمی، همکاری عزیز. محمد آقا هستم. ما رو کار میکنیم امروز. بله آجر میباریم، از این کار رو انجام میدیم. بله محمد آقا، تا الان چند تا کار رو همجور کارهای تمام کردین، اجرا کردین؟ مثل همین ساختمون 9 تا. شما طرح‌های جدیدی هم دارین برای کارها؟ آره. آها، خب تشکر از محمد آقا. دوستان عزیز، تافیدی بعد شما را به الله یکتا و میروان میسپاریم. امیدوارم که در هر کجای هستین لبتون پرخنده باشه و از گزند روزگار به دور باشید.